دوستان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در کتاب سوم و در درس سوم دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها قرار داریم. در این درس و به توفیق خداوند یکتا با اسماء مبنی و معرب آشنا میشیم. البته قبل از اسماء معرب باید اسماء مبنی را بشناسیم که تعداد اسماء مبنی خیلی محدود است و اگر اسماء مبنی را شناختیم فهمیدن اسماء معرب برای ما بسیار سهل و آسان میشه. پس اسماء مبنی عبارت از ضمایر، اسماء اشاره، اسماء موصول، بعضی ظرف زمان و مکان، اسماء کنایه، اسماء استفهام و اسم فعل و مرکبات که اقسام مختلف داره می باشد. البته چنانچه گفتیم بقیه اسما همش معرب است. پس به درس آغاز میکنیم. الدرس الثالث، درس سوم. در اینجا یک محاوره است بین معلم و بین شاگردها که معلم سوال میکنه و شاگردها جواب میگن. در ابتدا المدرس لما تأخرتم یا اخوانو، ای برادرها چرا شما تأخیر کردین؟ در اینجا زبیر جواب میگه لأن المطعم فتح اليوم متأخرا، بخاطر از اینکه رستوران ما امروز دیرتر باز شد. معلم میگه متى فتح، چی وقت باز شد؟ زبیر در جواب میگه فتح الساعة السادسة، ساعت 6 باز شد. معلم میگه و متى یفتح کل یوم، و هر روز این رستوران ساعت چند باز میشه؟ جابر میگه یفتح الساعة السادسة الا ربعا، رستوران ما ربکم ساعت 6 باز میشه. معلم میگه برای همه خطاب میکنه اجلسوا وافتحوا الكتاب، بنشینید و کتاب را باز کنید. بنشینید و کتاب را باز کنید. این کتابک یا ادریس، کتاب تو کجاست ای ادریس؟ ادریس در جواب میگه سرق کتابی یا استاذو، کتاب ما دزدی شده. معلم میگه سرق کتابک، یعنی به تعجب میپرسه که چطور کتابت دزدی شده. متى و این، در چی وقت و کجا؟ ادریس در جواب میگه سرق البارحة من غرفتي و انا غائب عنها، کتاب دیشب از اتاق ما دزدی شد در حالی که ما در اتاق وجود نداشتم. و سرقت معه اشیاء اخر، و دیگه چیز هم امرای کتابای ما دزدی شده. ساعتی و حذایی و معظم ملابسی، ساعت ما و کفشهای ما و بسیاری از لباس هایم. معلم در جواب میگه عوضک الله منها، خداوند تعالی برات بهتر عوضش نصیب بکنه. اريد الان ان اسألكم اسئلة فيما درستم امس، ما الان میخوایم که از شما سوالهایی بکنم آنچه دیروز درس گرفتین. فی ای شهر ولد رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر صلی الله علیه و سلم در کدام ماه تولد شده؟ در اینجا احمد جواب میده ولد صلی الله علیه و سلم فی شهر ربیع الاول،
پیامبر صلی الله علیه و سلم در ماه ربیع الاول تولد شدند. معلم میگه و فی ای سنة ولد صلی الله علیه و سلم یا جابر، ای جابر در کدام سال پیامبر صلی الله علیه و سلم تولد شدند؟ جابر در جواب میگه ما ادری، ما نمیدانم. معلم میگه الم تدرسوا هذا، آیا شما ای را درس نگرفتین؟ دوستان گرامی، پس به آغاز درس مراجعه میکنیم و در اینجا نامهایی که علامه گذاری شده به رنگ زرد مثل تأخرتم، تم در اینجا ضمیر است و ضمایر همیشه مبنی است. متى استفهام است و استفهام مبنی است و همچنان در اینجا متى و بعد از او اجلسوا واو در اینجا ضمیر است، وافتحوا در اینجا باز ضمیر دیده میشه که ضمایر همش مبنی است. این یا استفهام است و مبنی است. کتاب کاف در اینجا ضمیر است و ضمیر مبنی است. سرق کتابی یا در اینجا هم ضمیر است و ضمیر مبنی است. کتاب کاف در اینجا ضمیر است و ضمیر مبنی است. متى و عین از جمله اسماء استفهام است که هم در اینجا مبنی گفته میشه. غرفتی و همچنان در اینجا یا و انا از جمله ضمایر است. انها ها در اینجا ضمیر است و در کلمه معه ها در اینجا هم ضمیر است. ساعتی ضمیر است. یا حذائی در اینجا یا هم ضمیر است و ملابسی در اینجا هم یا ضمیر است. در اینجا تماما ضمایر چنانچه گفتیم مبنی است، یعنی یک حالت به خود میگیره که فتحه، کسره، ضمه مانند دیگر اسما نمیخوره. به اون یک حالتی که داره، اگر مضموم بود یا مکسور بود یا ساکن بود، هر چی که بود اون یک حالت در حالتهای مختلف به خود میگیره. در اینجا عوضک الله کاف همچنان ضمیر است. در اینجا منها دو کلمه است، ها در اینجا ضمیر است. الان ظرف زمان است. اسألکم در اینجا کم ضمیر است. درستم تم در اینجا ضمیر است. امس در اینجا ظرف زمان است و ظروف بعضش مبنی است. الم تدرسوا در اینجا واو و الف در اینجا چنانچه میبینید ضمیر است. هذا اسم اشاره ضمیر است. پس اینایی که بر رنگ‌های زرد علامه گذاری شده همه از اینا مبنی گفته میشه. با صفحه جدید انتقال میکنیم و در صفحه جدید عوض اسماء مبنی اسماء معربه علامه گذاری کردیم، طوری که شما در اینجا بر رنگ سبز بالای نامه ها میبینیم که علامه گذاری شده و اینا معرب است و معرب هم اقسام مختلف داره که انشاءالله در وقت آن برایتان شرح خواهیم داد. در این صفحه تنها اسماء معرب را شناسایی می نماییم. جابر میگه بلا درسناه ولکننی نسیتو، بله ما این درس گرفتیم اما فراموش کردیم. معلم میگه من یعرف هذا، جواب از این سوال کی میدانه؟ ادریس میگه انا، من. ولد صلی الله علیه و سلم عام 70 و 500 للمیلاد، بله رسول خدا صلی الله علیه و سلم در سال 570 میلادی تولد شده. معلم میگه هذا صحیح، این درست است. فی ای عام ولدت انت یا ادریس، خودت در کدام سال تولد شدی ای ادریس؟ ادریس میگه ولدت عام 85 و 300 للهجرة،
ما در سال 1385 هجری تولد شدیم. معلم میگه و فی ای عام ولدت انت یا احمد، و در کدام سال تولد شدی تو ای احمد؟ احمد در جواب میگه ولدت عام 67 و 900 و 1000 للمیلاد، ما در سال 1967 میلادی تولد شدیم. معلم میپرسه این ولدت یا احمد، ای احمد تو در کجا تولد شدی؟ احمد در جواب میگه ولدت فی پاکستان، ما در پاکستان تولد شدیم. معلم میگه انت اذن پاکستانی، پس تو پاکستانیستی؟ اسمعوا یا اخوان، برادران بشنوید. اشرح الان قاعدة نحویة مهمة، معاله برای شما یک قاعده نحوی بسیار مهمه شرح میتون. الفعل اما مبنی للمعلوم و اما مبنی للمجهول، فعل یا مبنی بر معلوم است و یا مبنی بر مجهول است. اما المبنی للمعلوم فمثل قتل یقتل، پس مبنی بر معلوم مانند قتل یقتل، کش و می کشد. و اما المبنی للمجهول فمثل قتل یقتل، مبنی بر مجهول مانند کشته شد و کشته می شود. يحذف الفاعل مع الفعل المبني للمجهول، زمانی که فعل مجهول بود فاعل آن حذف می شود. و یحل المفعول به محله، و عوض فاعل مفعول جاگزین آن می شود. و یسمى نائب فاعل، و در اینجا مفعول به نام نائب فاعل نامیده میشه. و هو مرفوع، و او همیشه مرفوع است. نقول مثال میگویم قتل الجندی الجاسوس، قتل الجاسوس. شما در این دو مثال که در پیش روی شما قرار داره، قتل الجندی الجاسوس، قتل فعل است، الجندی فاعل است، الجاسوس مفعول به است. چنانچه در اینجا میبینیم قتل اولش بالای قاف فتح است، و در مقابل در اینجا که مبنی بر مجهول است قاف بالای ضمه است. قتل یعنی کشته شد، قتل کشت، قتل کشته شد. بعد از اون جندی را حذف کردیم، جندی که در اینجا فاعل است، عوضش جاسوس، عوض آن جاسوس را جاگزین ساختیم، جاگزین الجندی ساختیم. پس جاسوس که در اینجا مفعول به است و بالایش فتح است، بعد از حذف کردن جندی در اینجا این مرفوع میشه، اگرچه مفعول به بود اما در اینجا به نام نائب فاعل، نائب فاعل یاد میشه و نائب فاعل مرفوع می باشه. و البته در اینجا جندی را حذف کردیم و در مقابل جاسوس که یعنی نائب فاعل است جاگزین ساختیم. البته در این صفحه چنانچه در ابتدا برایتان گفتیم همه اسماء معربه به رنگ‌های سبز در اینجا نشانه گذاری کردیم که شما میبینین عام 70 500 المیلاد صحیح ای عام ادریس عام 580 300 الف هجرة ای عام احمد عام 67 900 الف میلاد احمد پاکستان پاکستانی اخوان قاعدة نحوية مهمة الفعل مبني معلوم مبني
مجهول المبني للمعلوم مثل المبني المجهول الفاعل مع الفعل المبنی للمجهول. پس اینا همش اسماست و معرب است، یعنی سه حالت دارن، گاهی مرفوع می باشه، گاهی منصوب و گاهی مجرور که انشاءالله در آینده در شرح از این اسما انشاءالله آغاز میکنیم. بعد از این به صفحه جدید انتقال میکنیم، صفحه 26. يسمع الناس الآذان بوضوح، مردم آذان را به بسیار روشنی و به بسیار وضاحت میشنوند. بعد از این ناس از بین میبریم که ناس فاعل است، يسمع فعل است، الناس در ایج فاعل است، الآذان در ایج مفعول به است. وقتی که ناس از بین بردیم میگویم که یسمع الآذان بوضوح، در ایج فرقی که آمد یسمع شد، الآذان شد. بعد از اون میگه یا معاویتو ابن الفعل فی هذه الجملة للمجهول، ای معاویه توی این جمله که مبنی بر فعل معلوم است این مجهول بساز. خلق الله الانسان من طین، بعد از او باز معاویه میآید در ایجا این جمله را مبنی بر مجهول میسازه. اولین کاری که میکنه خلقه را خلقه میسازه، بعد از او باز کلمه الله را در ایجا حذف میکنه و ایوازش انسان جاگزین میسازه و در اوجا انسان به انسانو تبدیل میکنه و میگه که خلق الانسان من طین، من طین در ایجا جار مجرور است. در بین دو قوس الانسان هنا نائب فاعل، در ایجا انسان نائب فاعل قرار گرفته. بعد از این معلم میگه هات مثالا آخر للفعل المبنی للمجهول یا ادریسو. بعد از این ادریس میپرسه و میگه که یک فعل مبنی بر مجهول تو بیار. در اینجا ادریس در جواب میگه قتل عمر رضی الله عنه و هو یصلی بالناس فی المسجد النبوی. عمر رضی الله عنه در مسجد نبوی در حالی که با امامت مسلمان ها در نماز در مسجد نبوی استاد بود کشته شد. در اینجا شما ببینید که فاعل وجود نداره. در اینجا گفت که قتل کشته شد، عمر که در اینجا مفعول بهی بود، اگر فاعلش می آورد حتما اینجا مفعول بهی قرار می گرفت، لیکن در اینجا نائب فاعل است و نائب فاعل مرفوع می باشد. بعد از او معلم میگه یا احمدو هات مثالا آخر، یک مثال دیگه بیار، على ان يكون الفعل فيه مضارعا. در این مثال سابقه شما چنانچه دیدین فعلها همش ماضی بود، اما معلم از احمد میخواه که فعل مبنی بر مجهول که مضارع باشه بیاره. احمد در جواب میگه یقتل آلاف من الناس فی الحروب، هزارها نفر در جنگ کشته میشه. یقتلو در اینجا شما ببینید که ایوازی که بوه یقتلو گفت. آلافون اگر فاعل در اینجا وجود میداشت در اینجا آلافه میشد. بعد از این میگه معلم میگه یا جابرو هاتی مثالا آخر على ان يكون نائب الفاعل فيه مؤنثا. یک مثال دیگری بیار که در او نائب فاعل مؤنث واقع شده باشد. در اینجا جابر در جواب میگه تقرأ سورة الفاتحة في كل ركعة. سوره فاتحه که البته مؤنث سوره در هر رکعت خوانده میشه
معلم میگه یا حسن ای حسن اتستطيع ان تذكر آية فيها فعل مبني للمجهول؟ آیا آیت آورده میتونی که در اوجا فعل مبنی بر مجهول باشه؟ حسین در جواب میگه نعم، بله آورده میتونم. استطيع بعون الله تعالی، و با کمک خداوند تعالی من این مثال آورده میتونم. باز میگه قال تعالی، خداوند متعال میفرماید والذین یدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. در اینجا این مثال آورد که وهم يخلقون و اونا خلق میشن. در اینجا معلم میگه احسنت یا حسنو، شاباش ای حسن. أيمكنك أن تذكر حديثا نبويا يحوي فعلا مبنيا للمجهول يا زبير؟ أي زبير تو میتونی که یک حدیث داری که در او فعل مبنی بر مجهول باشه؟ زبیر در جواب میگه یمکنونی انشاءالله، بله من انشاءالله میتونم که این مثال بیارم. قال صلی الله علیه و سلم لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید که مؤمن از یک سوراخ دو مرتبه گزیدن نمی شود. در اینجا کلمه یلدغ این فعل مضارع است و مبنی بر مجهول است. معلم میگه ما شاء الله. حسین میگه انتهى الوقت یا استاذ، ای استاذ وقت با انتها رسید. معلم میگه ارن الجرس، آیا زنگ زده شد؟ حسین میگه لا يسمع صوت الجرس في فصلنا هذا، آواز زنگ در صنف ما شنیده نمی شود. لا يسمعو، همچنان در اینجا میبینید که یسمعو مبنی بر مجهول است. معلم میگه منذ متى، از چی وقت فتره که این زنگ شنیده نمیشه؟ حسین میگه منذ اسبوعین او اکثر، از 2 هفته به این طرف و یا زیادتر. دوستان گرامی، در اینجا با تمرین ها آغاز میکنیم. تمرین اول، 1. اجب عن الاسئله الاتیه، به این سوال ها جواب بگویید. 1. لما تأخر الطلاب، البته تماما جواب ها در قطعه نوشته است، شما با قطعه مراجعه کنید و جواب ها را بنویسید. 2. في أي ساعة يفتح المطعم كل يوم ومتى فتح اليوم؟ 3. في أي شهر ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ 4. في أي عام ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ 5. في أي عام ولدت أنت؟ 6. أين قتل عمر رضي الله عنه؟ 7. أي سورة تقرأ في كل ركعة؟ 8. من الذي سرق كتابه؟ 2. تأمل الأمثلة الآتية للفعل المبني للمجهول وعين نائب الفاعل في كل واحد منها. شما این مثال های آتی را غور کنین و فعل مبنی بر مجهول شما تشخیص بدین و بعد از اون نائب فاعلش معرفی کنین. در هر جمله نائب فاعل بگوین که کدام است. 1. بنی الاسلام علی 5. در اینجا بنیه فعل ماضی و مبنی بر مجهول است. الاسلام در اینجا نائب فاعل واقع شده. علی 5 بر 5. اول شهادت ان لا اله الا الله و ان محمدا رسول الله و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة
والحج وصوم رمضان. ای بود 5 بنای اسلام که رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای ما راهنمایی کردند. 2. قتل علی رضی الله عنه بالکوفه. شما ببینید که این مثال اول قتل، این مبنی بر مجهول است. قتل علی رضی الله عنه بالکوفه. قتل مبنی بر مجهول است و علی نائب فاعل است. 3. لا تفتح المكتبة يوم الجمعة. لا تفتح مبني بر مجهول و المكتبة نائب فاعل. 4. وجد هذا القلم تحت المكتبة. ببینید وجد مبني بر مجهول، هذا القلم نائب فاعل. 5. تقطع يد السارق. تقطع مبني بر مجهول و ید در اینجا نائب فاعل. 6. لا يسمع الآذان في بيتنا. لا يسمع شنیده نمیشه الآذان. الآذان در اینجا نائب فاعل است. 7. يجب أن يكتب العنوان بخط واضح. يكتب العنوان، يكتب فعل مبني بر مجهول والعنوان نائب فاعل. 8. قبض النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63 سنة. قبض مبني بر مجهول، النبي صلى الله عليه وسلم نائب فاعل. 3. تأمل ما يلي. جملات زیر را غور کنید. جلس الطالب. هنا الطالب فاعل. شما ببینید جلس الطالب، جلس ای فعل است، الطالب فاعل است. الفاعل يتقدمه فعل مبنی للمعلوم. همیشه این قاعده است که پیش از فاعل فعل نه که او مبنی بر معلوم می باشد. سئل الطالب. سئل سؤال شد شاگرد. هنا الطالب نائب فاعل. در اینجا طالب نائب فاعل است. نائب الفاعل يتقدمه فعل مبني للمجهول. همیشه نائب فاعل فعل قبل از اون که مبنی بر مجهول باشه. 4. ابني الافعال الآتية للمجهول. افعال آتی را که برای معلوم است شما او را برای مجهول محول بسازید. لاحظ، متوجه باش، ان الفعل الماضی المبنی للمجهول یکسر ما قبل آخره. متوجه باشین که فعل ماضی ما قبل اخیرش کسره داده میشه و یضم کل متحرک قبله، و هر متحرکی که قبل از او بود ضمه داده میشه. مانند چی؟ کتب، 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 کتب. المبنی للمعلوم، ببینید در اینجا ستون شما متوجه شدن که افعال همش مبنی بر معلوم است. ضرب، سمع، ضرب، سمع. این وقتی که ما بر مجهول میسازیم میگیم که ضرب، سمع. در اینجا شرب، شرب، غسل، غسل، ذبح، ذبح، اخذ، اخذ، بنى، بني، حفظ، حفظ، ولد، ولد، سأل، سئل، وجد، وجد، قرأ، قرأ. 5. ابن الافعال الآتية للمجهول. افعال آتی را برای مجهول بنا کنید یا با مجهول محول بسازید، از فعل معلوم به فعل مجهول. لاحظ ان الفعل المضارع المبني للمجهول يضم اوله ويفتح ما قبل آخره. نحو يكتب، يكتب.
شما در اینجا ملاحظه کنید که فعل مضارع زمانی که مبنی بر مجهول میشه اولش مضموم باید شود و ما قبل اخیرش فتحه باید داده شود، مانند یکتبو یکتبو. ببینید در اینجا یا را ضمه دادیم و تا که ما قبل اخیر است در اینجا فتحه دادیم. بعد از این میبینیم که در این ستون المبنی للمعلوم یشرب یعبد یقطع یسأل یبنی یکوی یدعو. و در مقابلش همچنان این ستون که کلش افعال مضارع است و مبنی بر معلوم است، یفهم یخلق یشرح یأخذ یلد یولد یجد یزن. زمانی که ما خواسته باشیم که این را مبنی بر مجهول بسازیم میگویم که یشرب یعبد یقطع یسأل یبنى یکوى یدعى یفهم یخلق یشرح یؤخذ یولد یوجد یوزن. بعد از این به صفحه بعدی انتقال میکنیم. 6. تأمل الامثلة الآتیة، مثال های آتی را غور کنید. ثم ابن الافعال في الجمل التي تليها للمجهول. در اینجا دو ستون داریم، ستون اول و در مقابلش ستون دوم. ستون اول مبنی بر معلوم است مانند فهم الطلاب الدرس. در مقابلش که این را مبنی بر مجهول ساختیم میگیم که فهم الدرس با فتح البواب الباب. در مقابلش مبنی بر مجهول و نائب فاعل فتح الباب. جیم سرق اللص ساعته سرقت ساعته. دال يفتح التجار الدكاكين الآن تفتح الدكاكين الآن. بعد بناء الفعل المجهول يحذف الفاعل. اینجا قاعده رو دوباره برای ما تکرار میکنه که بعد از اینکه فعل از معلوم به مجهول بنا شد در اینجا فاعل حذف میشه و یحل المفعول به محله و مفعول به جاگزین آن قرار میگیره. مرفوعا در حالت رفع می باشه، یعنی از نصب به رفع انتقال میکنه. و یسمى نائب فاعل و نامشان نائب فاعل نامگذاری میشه. 1. یشرح المدرس الدرس مرتين. شما در اینجا این مثال ها را و این جملات که فعل معلوم است با فعل مجهول این را محول بسازین. البته یکی دو جمله را همراهتان کار میکنیم. یشرح المدرس الدرس مرتين میگیم که یشرح الدرس مرتين. ما صلب اليهود المسيح میگیم که ما صلب المسيح. يقرأ الطالب الدرس بصوت عال يقرأ الدرس بصوت عال. بقیه از این شما خودتان حل کنید. بعد از این با صفحه بعدی انتقال میکنیم و در اینجا میگه اذا كان المفعول به ضميرا أتي بضمير الرفع ليحل محله كما يتضح من الجدولين التاليين. اگر مفعول به ضمیر واقع شده بود در اینجا چی میکنیم؟ ضمیر رفع میاریم و جاگزین ضمیر مفعول به رو میکنیم. مثلا در اینجا میگه الفعل المبنی للمعلوم. در اینجا سأله المدرس، در مقابلش میگیم که سئل. در اینجا ضمیر مستتر است. سألهم المدرس
سئلوا در اینجا هم مفعول بهی واقع شده و سئلوا در اینجا و در اینجا نائب فاعل مرفوع واقع شده. سألها الأب در اینجا ها سألها در اینجا مفعول بهی است و اما در مقابل وقتی که این را به مجهول تبدیل کردیم سئلت در اینجا ضمیر مستتر نائب فاعل واقع شده. سألهن الأب در اینجا هن در حالی که مفعول بهی است در جمله مقابل سئلنا در اینجا نون نائب فاعل واقع شده و همچنان تا در سئلت و سئلتم تم در نائب فاعل واقع شده. سئلتی در اینجا نائب فاعل است به می رقم چنانچه شما میبینید که این علامه گذاری و نشانه گذاری شده. بعد از این با جدول الفعل المضارع انتقال میکنیم که در اینجا باز هم میبینیم که دو ستون است. ستون اول مبنی بر معلوم است و ستون دومش مبنی بر مجهول است. یسأله المدرس، یسألهم المدرس، یسألها الأب، يسألهن الأب، يسألك المدرس، يسألكم المدرس، يسألك الأب، يسألكن الأب، يسألني المدرس، يسألنا المدرس. در اینجا شما در مقابل میبینید که مفعولها در اینجا همش حذف شده و در مقابلش فاعل که در اینجا نائب فاعل گفته میشه جاگزین شده و در اینجا نائب فاعل شما میبینید که در ستون سوم نوشته کرده که نائب فاعل کدام است. هشتم عین نائب الفاعل فيما یأتی در اینجا نائب فاعل شما تعیین بکنید. یک خداوند تعالی میفرماید و اذا الموعودة سئلت، سئلت بأي ذنب قتلت، قتلت. دو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. سه ولا تسألون عما كانوا يعملون. چار لا يسألوا عما يفعل وهم يسألون. پنج افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت. شما لطفاً در این مثالها و مثالهای بعدی هم فعل مبنی للمجهول و هم نائب فاعل تشخیص کنید. و الى الجبال كيف نصبت و الى الارض كيف سطحت. نو ابن الافعال في الجمل الآتية للمجهول. یک عما سألك المدير. دو قتلهم المجرم بالمسدس. سه لا يسألهم أحد عن سبب تأخرهم. چار لما أخذكم المراقب إلى المدير. پنج ضربنا الرجل بالعصا. شش سرني الخبر. بعد از این به تمرین دوام انتقال میکنیم. استخرج من الدرس الافعال المبنية للمجهول واذكر نائب فاعل كل واحد منها. شما در اینجا در این تمرین افعال مبنی بر مجهول تشخیص کنین و بعد از او بگوین که نائب فاعل کجاست. يوجه المدرس إلى كل طالب هذا السؤال في أي عام ولدت. معلم برای هر شاگرد این سواله، معلم از هر شاگرد این سوال میکنه که فی ای عام ولدت، در کدام سال تولد شدی. فیجیب الطالب قائلا، شاگرد جواب میگه ولدت عام کذا للهجرة،
میگه که در فلان سال تولد شدیم. بعداً بالعدد الادنى، البته از عدد کوچک شروع میکنن و تا ای که با آخری عدد بزرگ برسن. مثلا اگر بگوییم که 1340، اول از 40 شروع میکنه، باز از 300، باز از 1000. 12 تحذف الالف واللام من العلم المقترن بهما عند النداء. هرگاه در علم یعنی در اسم الف و لام بود، در وقت ندا الف و لام از بین میره. مانند الحسن، وقتی که میگیم یا حسن، الف و لام از بین بردیم. نادی الاعلام الآتیه، این نامها را شما صدا بزنید یا صدا کنید. الحسین میگیم که یا حسین. الزبیر میگیم یا زبیر. الحارث میگیم یا حارث. البراء میگیم که یا براء. 13 النسب درس جدید است یا موضوع جدید است. 13 موضوع جدید النسب، الحاق یاء مشدد في آخر الاسم لتدل على نسبته، نحو الهند هندی. یا نسبتی یا است که در آخر اسم ملحق میشه ولی مشدد می باشه، یعنی دو شده می داشته باشه، یعنی شده می داشته باشه. مثلا هند هندی، یعنی این شخص مربوط به کشور هندوستان است. و العراق عراقی. انسب الى الاسماء الآتیه، این نامها را به این کشورها منسوب بسازین. یا مثلا شخصی را به این کشورها منسوب بسازید. از سودان میگم که سودانی. الیابان یابانی. النحو نحوی. النبی نبوی. الكويت كويتي. الدين ديني. التاريخ تاريخي. الأخ أخوي. 14 استخرج من الدرس أمثلة للنسب. شما از این مثال ها کلمات را استخراج کنید که در اوجا یا نسبتی داشته باشد. 15 اخرو جمع اخرى وهي ممنوعة من الصرف قال تعالى. و البته اخرى و اخر ممنوع من الصرف است. خداوند تعالی می فرماید فمن کان منکم مریضا او على سفر فعدة من ایام اخر. اخر در اینجا ممنوع من الصرف است، چنانچه در سایه گذشته گفتیم اسماء ممنوع من الصرف رفعش به ضمه است و نصب و جرش به فتح است. 16 تأمل ما یعنی. این مثال ها را غور کنید. یستطیعو، تستطیعو، استطیعو. یستطیعو میتواند، تستطیعو میتوانی، استطیعو میتوانم. من یستطیع ان یکتب الدرس على السبورة بخط واضح. کی میتونه که درس را در تخته به خط واضح نوشته کنه؟ 2 اتستطیع ان تسوق شاحنة یا زبیر. آیا ای زبیر میتونی که ماشین بزرگ یا تیله را به اصطلاح رانندگی بکنی؟ 3 هذه الرسالة بخط ردی لا استطيع ان اقرأها. این خط بسیار به خط نادرست نوشته شده و این را من خوانده نمیتونم. اتستطيع ان تقرأها انت یا برا. ای برا تو میتونی خط بخوانی؟ 4 اتستطيعين ان تغسلی هذه الملابس اليوم یا لیلا. ای لیلا تو میتونی که این لباس ها را امروز بشوری؟ 17 تأمل ما یلی. این جملات غور کنید. صلا نماز خواند،
یصلی نماز میخواند، صلی نماز بخوان. بعد از اون به صفحه جدید انتقال میکنیم. یک، اصلیت الظهر یا حسین، آیا نماز ظهر خواندی ای حسین؟ دو، صلیت فی المسجد الحرام و فی المسجد النبوی الشریف و احب ان اصلی فی المسجد الاقصی باذن الله. ما در مسجد حرام یعنی در مکه مکرمه و در مسجد نبوی نماز خواندم و دوست دارم که در مسجد اقصی هم نماز بخوانم. سه، صلی بنا یا شیخو، ما را نماز بده ای شیخ. چار، لا تصلی الفرائض فی البیت، فریضه ها را در خانه نخوان. پنج، لما اصلی العصر، تا هنوز نماز عصر را نخواندیم. 18، هذه اسماء الشهور العربیه، این نامهای ماهای عربی است. المحرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الاخر، جماد الاولى، جماد الاخره، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعده، ذو الحجه. 19، تأمل ما یلی، شما این جملات غور کنید. اما و اما. یک، الاسم في اللغة العربية اما مذكر و اما مؤنث. اسم در زبان عربی یا مذکر است یا مؤنث. اما مذکر و اما مؤنث. دو، اما تزورنی و اما ازورک، یا بیا به دیدن ما یا به دیدنت میایم. سه، ابراهیم اما مريض و اما مسافر، ابراهیم یا مریض است یا مسافر. ادخل اما فی 3 جمل من انشائک، شما خودتان اما را در 3 جمله از انشاء خود بسازید یا داخل کنید. 20، الحرب، کلمه الحرب مؤنثة مؤنث است، تقول الحرب العالمیة الاولى. ببینید العالمیة الاولى این مؤنث است، چون از این که الحرب مؤنث است. الحرب الاهلیه، جنگ داخلی. 21، هاتی مضارع الافعال الآتیه، این افعال که ماضی است مضارع آن را بیاورید. هوا یحوی، قبض یقبض، سرق یسرق، منع یمنع، لدغ یلدغ، نصب ینصب، صلب یسلب، سر یسر. 22، هاتی جمع الاسماء الآتیه، جمع ازی اسما را شما بیاورین. حرب، حروب، وثن اوثان، حذاء احذیه، دین ادیان، جحر جحور، ذنب ذنوب، شاحنة شاحنات، ملبس ملابس، قاعدة قواعد، جاسوس جواسيس، لص لصوص، حديث أحاديث. 23، أدخل كل كلمة مما يأتي في جملة مفيدة، شما این کلمات در جملات مفید داخل کنید. صلى، مثلا میگی صلى المغرب، سرق ملابسه، منع الدخول، سر بقدوم حبيبه، الحرب خدعة، معظم الناس لا يعلمون، ابن كذا وكذا سنة. با صفحه جدید انتقال میکنیم. 24، فی 300 لفظ 100،
شما در اینجا متوجه شوید که 300 دو کلمه است، یکی ثلاث است یکی 100. 100 همیشه مجرور است به خاطر از اینکه ثلاث در اینجا مضاف است و 100 مضاف الیه است. اما ثلاث فیعرب بحسب العامل و اما ثلاث هر چی که ما قبلش باشه به اون قسم اعراب میشه. مثلا میگوی عندي 300 ريال، در اینجا ثلاثو عندي 300 ريال، در اینجا ثلاث مرفوع است به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه مبتدا واقع شده. با اريد 300 یا 300 ريال، در اینجا ثلاث منصوب واقع شده. چرا؟ به خاطر از اینکه مفعول به واقع شده. جیم اشتریت هذه الساعة ب300 ريال، در اینجا ثلاثی مجرور است به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه حرف جر بالایش داخل شده. و مانند 300 400 500 600 700 800 تا 900 اینمی قاعده را به خود میگیره. اقرأ الاعداد فيما يلي قراءة صحيحة، این اعداد شما قرائت درست با قواعدش بخوانید. في هذا الكتاب 500 صفحة قرأت منها 400 صفحة. دو ثمن التذكرة 900 دولار 900 دولار. سه اشتريت هذا السوار ب700 جنيه. چار يدرس في هذه الكلية 600 طالب. 5 جئت إلى المدينة المنورة عام 400 وألف للهجرة. 25 اليهود اسم جنس جمعي. يهود اسم جنس است واسم الجنس الجمعي هو الذي يفرق بينه وبين واحده بالياء أو التاء. وقتی که اسم جنس بود، اسم جنس جمعی بود، در وقتی که خواسته باشیم که یکی از این را یاد کنیم، این را به اصطلاح در آخرش یا میاریم یا تا میاریم. مانند یهود یهودی، عرب عربی، روم رومی، ترک ترکی، انگلیز انگلیزی و امثلة الافراد بالتاء. و اگر خواسته باشیم که این کلمات آتی را واحدش بریم، مانند که یهود گفتیم یهودی، عرب عربی گفتیم، یعنی عرب اسم جنس است و عربی یک عرب است. در اینجا سمک اسم جنس است، سمکه یعنی یک ماهی. شجر شجرتون، تفاح تفاحتون، عنب عنبتون، موز موزتون، حب حبتون. یعنی ما در آخر اسمای اول فریق اول یا گروه اول یا آوردیم و در فریق دوم تای مربوطه آوردیم. دوستان گرامی، این بود درس سوم از کتاب سوم دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها.